به نام خداوندی بخشنده مهربان. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بیننده عزیز و گرامی، برنامه نامه ها از ناحیه ها به اصلاح نت شماره 372 را امروز تقدیم نماییم. امیدواریم در گذاشتن لایک ها و انتشار این برنامه به همدیگر، هم وطن و هم ملت و هم دیه و همونده که با ما و شما هماهنگی دارد و از این وطن و ملت است باید فرستید تا اینکه وضعیت و حالت وطن را بیشتر آگاه باشد. هر که بیشتر فعلا معلومات دارد اون میتواند چیزهای آگاه باشد که در آینده ضرر نبیند. این برنامه بیننده گرامی یک نامه از مسچا، نامه از دوشنبه و یک نامه از قبادیان را در برنامه گرفتیم. مؤلف نامه آمده از مسچا استاد فن حقوق بوده است و درباره قانون عوفی چند روزی پیش اعلان شده نظر کاملا متفاوت بلکه ضد با آنهای دارد که این قانون را بسیار هم تمجید و توصیف کردند. این چگونه عوف است؟ بار اخیر قانون عوف در سال 2021 قبول شده بود. 5 سال پیش گیرید و قانون ها را مقایسه کنید، فرق کم است. برای همین من این عوف را عوفی طلایی نمی حسابم. از این پیش رحمانوف در چند عوف اخیر فاصله را 3 سال نگاه می داشت، یعنی هر 3 سال قانون عوف قبول می شد. منظورم از قبول قانون عوف سال 2021 پیش در هر 3 سال سند عوف قبول می شد. اکنون که بعد 5 سال قانون عوف قبول کرد، واقعیت است که زندان ها را دیگر پر شده بودند از زندانیانی بیگناه. نامه آمده از دوشنبه درباره یک حالت غیر عادی صحبت میکند. مؤلف میگوید که بعد حبس و کشیده گرفتن ماشین های اسمت دولیک خیلی ها ماشین های گرانبهای خود را فروختند. درباره 2 نفر میگوید که پارک شخصی ماشین های گرانبها داشتند. نویسنده نامه از قبادیان یک کار افتاده بیمارستان این ناحیه بوده است که حادثه به سر خودش آمده را نقل کرده است و کسی بیمارستان ناحیه پول نقد قبول نمیکرده است، اما این پاسینت کارت نداشته است. تفصیلات حادثه در نامه قبادیان است که با آن نشر این برنامه به انجام رسیده است. مسجا. سلام علیکم برادر محمد اقبال ساتدین. با یک جمله خود را شناس میکنم. معلم یکی از آموزشگاه ها بودم و از حقوق درس میدادم. من درباره عوف آخر رحمانوف چند فکر و ملاحظه های خود را بیان کردنیم. آزیر واهمه کرده استادند که زلطای امنیستیا کرده شد، شماره زیاد محبوسی متهم و گمانبرها آزاد می شوند، اما این همه یک واهمه خشک و خالی است. چطور؟ گپ درباره آن می رود که خیلی از ماده ها که ماهیت و مضمون قانون عوف را استفاده می کنند این بار نیز در این سند حقوقی جای نیافتند، مثل عوف های پیشینه. عوف یک اقدام جوان مردانه از طرف حکومت و رهبریت آن است. ببینید که پرزیدنت های دیگر آسیای میانه با مناسبت عید قربان رمضان عفو و بخشش میکنند، اما 34 سال است که رئیس حکومت ما یگان بار با مناسبت این دو عید مسلمان ها که رها و آزاد کردن بندی ها اجر و ثواب زیاد دارد عفو نکرده است. در این قانون عفو نفران مثل نویسنده توانا قادر رستم، عبدالخلیل خالق زاده مدیر بیمارستان بین المللی ابن سینای دوشنبه می افتاد، ژورنالیستان عبدالستار پیر محمد زاده، احمد ابراهیم، خورشید فاضل یا همراخان ظریفی، اکبرشاه اسکندروف، شاکر جان حکیم، الفت خانی محمدشاه و رخشانه حکیم و مثلا حکمت الله سیف الله زاده، سید عمر حسینی، محمد علی حید، سهراب ظفر. اگرچند که در این البته این در همون شب و روزی عفو نشر شده بود. بینندگان گرامی، عبدالستار پیر محمد زاده و یک ژورنالیست دیگر سید امینی که آزاد شدند، البته اونم نامهای اینها را ذکر کرده بود که چرا اینها نیستند. خوب، دیگر 2 نفر از این قطار آزاد شدند و دیگر همگی نه. در حقیقت حکومت اگر اینها را عفو میکرد بخشش رو عفو میکرد، اما همه نرک بیزنس و دزد و قلاب افتادن. یعنی حکومت جنایتکاران را از زندان، از محاکمه، تفتیش، تعقیب آزاد کرد، نه عفو قبول کرد. این چگونه عفو است آخر؟ بار آخر قانون عفو در سال 2021 قبول شده بود. 5 سال پیش گیرید و قانون ها را مقایسه کنید، فرق کم است. برای همین من این عفو را عفو طلایی نمی حسابم. از این پیش رحمانوف در چند عفو آخر فاصله را 3 سال نگاه می داشت،
یعنی هر 3 سال قانون عفو قبول میشد. منظورم از قبول قانون عفو سال 2021 پیش در هر 3 سال سند عفو قبول میشد. اکنون که بعد 5 سال قانون عفو قبول کرد، واقعیت است که زندان ها پر شده بودند. عفو چی ماهیت و مضمون دارد؟ عفو مضمونش این است که حکومت و راهبریت از گناه نفری مظنون و مجرم میگذرد، میبخشد، چون با این راه میخواهد بگوید که خصومت و تنفر دیگر باقی نماند. عفوت کردیم. مثلا زید سعید، مثلا غفار سیدای، مثلا همین نفرانی که در بالا ذکرشان نمودیم، گویا مرتکب جزا شدند و سالهاست غفار 22 سال می شود بخشیده شدند. اکبرشاه اسکندرов، همراه خان ظریفی، حکمت الله سیف الله زاده، احمد شاه کامل که از 70 بالایند، داشته می ایستد که مثل زبیدالله رازق در زندان بمیرند. این سند عفو هم با نیت خالص و بدون غرض و خصومت تهیه و تطبیق نشد. یک نوع بازی سپکتاکل با عفو است. انصاف، رحم، شفقت این بار هم از طرف رحمانوف به کار برده نشد. از مهلت حبس رخشانه حکیمова 3 سال کم می شده است. وای بر حال تو بر این رئیس جمهور که اسمت دولیک 1.5 میلیارد دولت را دزدید و آزاد شد، اما رخشانه حکیمova مادر طفل شیرخواره از حکمش 3 سال کم می شود و حتی 230,000 سامانی که با عذاب جمع آورده رخشانه کنفیسکوت شد، در حالی که قصر 60 میلیونی اسمت دولیک چیزی اش نشد. رخشانه در منزل اجاره میشست و کودک شیرخواره داشت. خیال میکنی که چی کردی؟ رحمانوف عفو کردی؟ کار خوب کردی. برعکس اینقدر دچار لعنت و نفرت مردم شدی که هزارها نفر دعای مدد کردند. خلقت دیده ایستاده است. حکومت کار دولت را نه، کار گروه را کرده ایستاده است. حکومت خلقی نه، حکومت گروه است، برای گروه است. عفوش هم گروهی است. خلاصه گپ این که 18,000 میگوید بار اول است که اینقدر با آزادی میبرایند. از آن جهت است که این بار در قانون عفو قبول کرد. در حداقل 2 سال در زندان‌های پر شده بود و اگر نه هیچ فرقی برای مثال از قانون عفو سال 2021 یا 2019 و یا پیش از آن اصلا ندارد. خب این است واقعیت حال که این استاد مسشوی نوشته است. احسن استاد گرامی. نامه دیگری ما از دوشنبه. السلام علیکم برادر محمد اقبال صدرالدین. خوب است که همین رسانه شما هست و بعضی گپ و خبر رحمان و رژیمش که حالا تمام تاجیکستان را ضبط کرده گرفته است به مردم رسانده می شود. من اینجا درباره 2 نفر از چنین نفرها گفتنیم. یکی در گذشته از مشایعت کننده ها سپروژده‌شی تل خوی پیشین رحمانوف است و دیگر میلیسا از دنغره. این 2 نفر به حد سوم دارند. اینها از نزدیکان خانواده امام علی رحمانوند، اما از حادثه به سر اسمت دولیک آمده به حد ترسیدند. یکی از آنها علی بروت است. علی بروت با اسمت یگان رابطه نداشت، ولی علی بروت ترسید که اسمت در درون خودشون بود، در درون سیمیکه. این همه با آیله خوبی کرد، بردن محکمش کردند. مرا چی رحم میکنند؟ این ترسید برد ماشین‌هایش رو فروخت که نفهمند. یا که یگان گپ شد پلن نلی چی قویان میکند و میگریزد. بعد دلش پر است بگریزند ماشینات میموند کو. علی بروت تا حاضر با ماشین دولتی میگرده. بعد چند وقتی که اسمت دولیک محکم کردن از کار گرفته بودنش علی بروت. 6 ماه زیاد بکار بود، نمیدونم برای چی. حاضر در طرفای قرغان تپه کار کرده است. ایستاده است. یکی دیگر ملیساهای شهر دوشنبه شریپوف میرالی ایدنغره است. از 300,000 یا 400,000 دلار زیاد در پارکوفکش ماشین داره. یک گایشنیک که لبی راه بود، باور میکنی بچهش به پروا ماشین آتش های میکرد. یگون آدم گپ یا من کردش نمیتونست. بگای ها معنیش میکردن نمیستاد. میرالی هم ماشین هایش رو فروخت. بسیاری کارگران دولتی ماشین هایشون رو فروخته بودند. پول هایشون رو نلی چی کردن؟ یکی یگان گپ شد پول نقد است قویان میکنن. وقتی از کار گرفتن بسیاری وقت پیون میگشت. اینها حتی دخترهای مردم کشتگی هستند. باور میکنید اما یگان چورش نمیبینن. من در مدینیستوت آموزگارم. یک بار گفتم این کودک کی است که به پروا های میکند؟ از افتش معلوم بود که این کودک است. بعد فهمیدیم که ایدنغره است و آتش میلیسا بوده است. این قانون های حکومت امروزه فقط برای مردم کمبغل تطبیق میشوند. باور میکنید؟ خود شریپوف میرالی با تویوتا کرولا 3 میگردد، رنگش سفید، رقم قید دولتی نمرش 1115 10. در پارکوفکا تیز ماشین عوض میشد. در همونجا میدیدیم که میرالی های میکرد، ولی بسیاری وقت بچهش سر رول ماشین ها میشیشت. نام ماشیناش GMC، رنج راور، لند کروزر 200، لکسوس، کادیلاک، اکس کالت، همه ماشین هاش برارشی سالهای 90 است.
از 2019 تا 2020 بالا. یک کرول 3 را خودش پسرانی های میکرد و این ماشین هایش را هم کم کم های میکرد، اما زود عوض میکند. پارکوفکا میدرمادی پری ماشینا بود. وقتی اسمت دولی که قپیدن همه این ماشینای گرانبهایشان رو فروخت. علی برود ای دروازه خیلی آدمی بده. این هم در پارکوفکاش تقریبا 10 ماشین داشت. ماشین ارزانش کمری 6 بود، $25,000. ماشین گرانبهایش رنج روور بود، 150,000 ارزش داشت. این و هم وقت اسمت را قپیدند و محکم کردند، ماشین هاش فروخت و دیگر از وقت اسمت را قپیدند ماشین های قیمت نمیخرد که مبادا یورا وضعیتشون او را بدتر نشود. علی برود حالا آدمی پستی بدرفتار، یک دختری خوشو را بیند رسک گپش میپرتاید. این را سن سالش تقریبا به 60 ولی فقط پیونه. این با سپروردارش جنوبشون بود. حاضر این برود در قرغان تپه میگویند در کدام یک وظیفه بلند است. اینجا چقدر حرامگردی میکرد، در آنجا خدا میدونه که در قرغان تپه با چی کارو مشغول باشه. علی برود با فکرم 3 بچه دارد، یکیش میده اینوالید. این را دعای مردم گرفتگی میگویند که علی برود در درواز یگان کس گپ زدنی نمیموند. این برود نامرد خون چندین استودنت که بیگناه خوردگی است. این علی برود باز شفیار دارد، با یک BMW سفید میارنش. یک بچهش میلیسه، این هم رنگ آتش آدم حرام است. دیگریش پریواچیک، اما اینش بچه زور است. میگویند که خونش در قربالای در بر پاسال سویرسی مابین سفارت و دانشگاه طبی. بچه میلیسهش برای یک کامپیوتر خانه که در تگ دامشون از آن یک بچه بود 2 سال شد کار میکرد. با صاحب آن جنگ شد چون فهمید که در آن کامپیوتر خانه پول نقض می شود کار کرد. خلاصه آن کامپیوتر خانه رو میگیرد محکم میکند. از هر مقامات آدم روی میکند که این کامپیوتر خانه رو محکم کند. آن بچه هم تقدار بود، خوی میکند. آن بچه در این بیناموس کامپیوتر خانهشون نمیفروشه. اینها سرشوی ندارن. آخر همون کامپیوتر خانه را چپا کردن. آن بچه با فکرم هم خیلی رسخات کرده بود. نام بچه علی که ملیسه است انوش می باشد. به نام همین بچه ملیسهش L9 دارد، ماشین سیاهی خیتوی. اینها تا وقت در وظیفه اند خون مردم میخرند. برادر علی برود در کلخازآباد ملیسه است. خب دیگر بینندگان گرامی، انا میخل یعنی که جنایتکارا را به همین شکل همه معلوماتشون رو مینویسن روان میکنن. خب دیگر مردم باید بشناسن. نامه دیگری ما از قبادیان. سلام علیکم، استاد محمد اقبال سعادت‌دین برایتون از ناحیه قبادیان مینویسم. من بارها از ظلم و ناعدالتی این ناحیه نامه شکایتی نوشتم، اما برعکس این ظلم و ناعدالتی همانا ادامه دارد و 2-3 برابر زیاد شده است. از کمبودی های بیمارستان بگویم، از فشار و زورآوری راهبران محله بگویم، از بی‌برقی بگویم. در تابستان هر روز سویتای ما را میکشند. از بانک هایی که همیشه میروی پول ندارند بگویم، از کدامینش بگویم نمیدونم. دیروز باز آیلم همسرم را بیمارستان بردم. با بیمارستان ازبکستان ساختگی است. احسن با ازبکستان که انا همین خیلی بیمارستان ساخته است، خیلی زیبا با صفت خوب زمانوی. اما اینجا گپ درباره مناسبت طبیبان با بیمارها بلکه ظلم بیمارستان می رود. آیلم را آوردم بالینسه انالیز بردیم. دکتر گفت رفته در کاسه پول را سپارید. بعد ساعت 16 جواب انالیز می بروید. ما اومدیم کاسه پول سپاری، کاسه میگوید پول تنها با کارت میسپاری، نلی چی نمیشود. نلی چی نمیگیرند. من گفتم نلی چی سوم دارم ولی کارت ندارم. گفت نمیشود، برو کارت بیار. آنجا با کارت مردم یک نمود جمع شده بودند، خیلی زیاد. باز این کارت ها ساز کار نمیکنند. اینترنت نیست، سویت نیست. مردم در گرمی 40 گرادوسه بو تف بالینسه را فرا گرفتگی باور. من گفتم آخر این چی احواله؟ بگذار کسی کارت داشته باشد با کارت بسپارد، کسی نقد میسپارد نقد سپارد. در آسیا ما میرویم بالینسه دور خط رو مینویسند، میرویم به پیش کسی نقد یا غیر نقدی میسپاریم. یگان پرابلم نیست. اینجا بیمارستان است، باید برای مردم ادوبنی و راحت هر شکلی که باشد همون خیلی پول سپارن. من همراه جنگ کردم. میگوید که برا همون روسیه در بیس میفراد کجا ما های تاجیکستان. این گپ رو با طرف من گفته ایستاده است. آخر نه سویت دارید که اینترنت کار کند، نه کارت های حلال دارید که نه بانکمات های ساز که بیروی و سوم سینیمت کنی. باز با همین احوالش کارتس را میکند. یک آدم کار افتاده را در 1 ساعت به زور جواب میدهد. رنگ سنگ پشت ترخ کار میکنند. آخر یک کار کنید که با مردم و با خودتان آسان شود. پول را سپاریدیم. با یک عذاب یک آدم را قپیده زوره کرده گفتم اکاجان من نلی چی شما یا میتیم و نلی چی وای آدم دادم بعد سپاریدیم کویتانسیا داد. بو میگه که 10 سومونی دیگه نلی چی میتی.
بعد داولین این بلند نمیشوه. ما گفتم حوزی نالی چی نگرفتی؟ باز خیلی نالی چی 10 سومونی میگوی که اینجا همی خیلی هم میگه. کس حیران میشوه این دولت کجا نگاه میکرده باشه. لعنت کند رحمانوف را که نمیدونیم چرا این قبادیان روز تا روز در بدترین حالت رفته ایستاده است. قبادیان که از همه منطقه گرمترین تاجیکستان است و تا 45-50 گرادوس گرم میشود تابستان، سویت ها را میکشند. از ساعت 8 یا 9 روز تا 5 بگاهی مردم در این گرمی چیکار میکنن؟ های رحمانوف، تو در خانه کاندیشنر خنک مردم در این 40-45 گرادوس گرمی سویت نیست که مردم لااقل ونتیلاتور بمانند. بارها گفتم و اول همین مردم خودت رو با سویت تامین کن، بعد دیگر جاها فروش. زمستان میگویی که آب کم شده است در آبانبان ها. بهار شوه شاخهای درختای دراز بریده ایستادیم، انا حالا تابستان شده است، آب فراوان. آخر دیگر کی سویت میتی به این ملت؟ وقتی مردنت گوری مریم بسوزه غرب لعنتی در بگیره به این خوتی که تربیه کردگیش که نمیدونیم با دیگر چیش بگیم. آخر مثل گداها هر روز از عربستان اخیتای امریکا پول قرض میگیری. کویا کوری حلال تاخیر. چرا ما در تابستان سویت نداریم؟ این خبر پول ها رو در سر قبرت میزنی. آخر یک ذره وجدان تر عذاب نمیتیه؟ یک بار شب در الهیدگی بیست و فکر کن که با همین ملت چیکار کردی؟ از سال 92 که به سر قدرت آمدی تا حاضر 35 سال شد، فقط همین یک گپ میگوی شکرانه کنید که من شما را سرجم کردم. آخر هر کسی دیگر هم میبود برای این ملت و این مردم کار میکرد. تا حاضر همین یک گپ یگان بار نمیگوی که فرانت خلقی و امنیت روسیه حکومت را از دست خلق اصیل و ملت تاجیکستان گرفته با من لعنتی داد. شرم چیزی خوبه، اگر نداشته باشی که معلوم است که شرم نداری. وای بهار الرحمانوف. بناهای بلند آشیانه را صاحبکارها بسازن، راهها را مردم، مکتبها را مردم. تو در چیکار میای دیگه؟ آخر شرم نمیداری؟ با خودت رو شرم نکرده پیشوای ملت میگوی. آخر با کشتن آدم‌ها گذشته. اول پنهانی میکشتی، حاضر آشکارا کشته سایشون. حالا مثل فیلم حامیان آدم‌ها رو پریامای میکشی کاکبوت آواریش دیگه. مثل علیشیر میرزان‌آباد بیچاره بازن و دختر مایدش و باز 2 نفر دیگر در 5 غرق شد. در رایون ما سال گذشته سر هر پسر زندار 50,000 روبلی برای آبادی قشلاق، برای راه‌ها اسفالت کردن گرفتند. باور کن 1 سال نشده است اسفالت خواباندگیشون، ولی الکه اسفالت ها ریخت و از کار برآمد. سنگ و ریگش نمایان شد و صفت کار تماما نال فرآمدگی. نخود 50,000 روبلی بگیری و همین خیل کنی. حداقل اسفالت خوب با صفت نقض نمیکنی که سالها خدمت کند مردم. تا حال از اسفالت خریدشون زیادتی موندگی، نمیدونن چیکار کنن. آخر اول باید حساب و کتاب میکردند، کوچه ها رو میشموریدند، چین میکردند، بعد اسفالت میریختند یا که قفسی اسفالت رو زیادتر میکردند. به حد تنگ ریختگی سنگا میخیزند. تماما بیزه پول زیاد باقی موندگی است میگویند. گفتند که صنفخانه میسازیم، اما 1 سال شد یگان کار نکردن. سال گذشته وقتی سوم جمع کردن، راه را اسفالت کرده، هر ماه از همین پول جمع کردگی 2000 سومانی معاش گرفتند. اما حالا میبینیم که نتیجه و ثمره کار نال. ما هم در دهمون یک عالمی بز داریم، در برنامه‌های بعدی عکسش میفرستم. دیگر قشلاق‌ها 35 هزار روبلی جمع کردند، ولی این کازیال‌های ما 50,000 روبلی. راستی گپ استاد نمیدونم از کدام کمبودی قبادیان گویم. یک آدمی با انصاف و دلسوز نیست در ناحیه. در کجا یک گشنه یا تشنه وظیفه را در قبادیان میگیره و میآید سونکار کنی. کادرهای خود قبادیان چرا نیستن نمی آیند؟ یا که قبادیان برای بعضی‌ها رسیش دیگه. خیلی که واقعا دیگه همین خیله. واقعا نه همین خیلی نویسید در دوید. از جیل کل نمی نویسید، نمیدونم کلخوزآبادی یا تلخ کافه نمی نویسید، خمسانگیری یا یک تا جه 5 بود، جگه 5 بود، اوشان نابود شده است. خیلی نویسید آخی تو اینکه مردم اون چیزی که شما میگید واقعیت ها رو میبینند باز بیشتر نامه مینویسند. به همون خاطر هر چیزی که میبینید نویسید، این واقعیت حال است. بله بیننده گرامی، در گذاشتن لایک ها و انتشار این برنامه ما را همراهی نمایید. با شما بود محمد اقبال صدرالدین. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته.